سلام و درود به مهربانان جان. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی مژگان، قسمت 4. هر شب به امید این که صبح دیگه‌ای وجود نداشته باشه میخوابیدم، اما باز چشم به روی این دنیای بی‌وفا باز میکردم. مجبور بودم به اصطلاح زندگی کنم. کارم شده بود گریه. مامان نصیحتم میکرد، اما فایده‌ای نداشت. همه میخواستن آروم باشم، اما چطوری میتونستم آروم باشم؟ آرامش ابدی من بعد از مرگمه، چون از خدای خودم قول گرفته بودم منو تو اون دنیا به فرزین برسونه. یک روز وقتی با فرانک تماس گرفتم و سراغ فرزین رو گرفتم، برام توضیح داد که فرزین قبلا چند مورد خواستگاری رفته، اما همه با فهمیدن مشکل قلبیش جوابش کرده بودن و فرزین با این وضعیت دیگه نمیخواست ازدواج کنه. با دیدن تو ازش خواستم بهت فکر کنه، اما فرزین به خاطر شرایط بدی که داشت قبول نمیکرد، هرچند که خودش هم به ازدواج با تو راضی بود. من از خوبی‌هات پیش مامان گفته بودم، اون هم دوستت داشت. هر دومون شروع کردیم به راضی کردنش تا بالاخره قبول کرد. فرانک میگفت مژگان، حال فرزین اصلا خوب نیست، شرایط بدی داره. ما هنوز نفهمیدیم چه کسی به پدر تلفن زده و همه چی رو گفته، اما با این کارش ضربه بدی به فرزین زده. فرانک این داستان رو هزاران بار دیگه برام گفت و حتی از قول فرزین میگفت مژگان جان، همه چیزو فراموش کن و ازدواج کن. هر بار این جمله رو از طرف فرزین میگفت، انگار خود فرزین با دستاش منو آتیش میزد و من از اون به بعد یک روز خوش ندیدم. دلم میخواست بمیرم، قلبم خسته و بیمار، دلم ناامید بود. این دنیا برام هیچ رنگ و بویی نداشت. هر روز با رویای فرزین زندگی میکردم و هر شب با کابوس جدایی از اون میخوابیدم. برای فرار از خانواده به دانشگاه پناه میبردم. تمام وقت خودمو تو دانشگاه و خوابگاه به سر میبردم. زمانی که دانشجویان یکی یکی پس از دیگری به خونه میرفتن، من آخرین نفری بودم که به خونه برمیگشتم. زندگی به همین صورت میگذشت که روزی فرانک با موبایلم تماس گرفت و با مقدم چینی خبر بستری شدن فرزین رو گفت. نشانه بیمارستان رو به من داد. اون با زبانی بی زبانی از من خواهش کرد که به دیدن برادرش برم. هنوز داغ جدایی از اون رو فراموش نکرده بودم که خبر بستری شدنش رو شنیدم. بند دلم پاره شد. طاقت این یکی دیگر رو نداشتم. انگار بدبختی مهمان همیشگی زندگی من بود. دلم امون نداد. باید هرچی زودتر فرزین رو میدیدم. به همین خاطر همه چیز رو به مامان گفتم. مامان از شدت اندوهی که داشتم دست پاچه شد، اما نمیتونست خودش رو راضی کنه که من به این ملاقات برم. به التماس افتادم و گفتم خواهش میکنم مامان بذارید ببینمش. من دیگه قرار نیست باهاش ازدواج کنم. مامان من فراموشش کردم. همینطور که شما و بابا خواستید، بذارید برای آخرین بار اونو ببینم. در واقع اینطور نبود. مگه میشد فرزین عشق پاکم رو فراموش کنم؟ اما چاره جز گفتن این جمله ها نداشتم. برای مامان شرایط روحیمو تعریف کردم و غیر مستقیم تهدیدش کردم که اگه نتونم تو این شرایط بحرانی یک بار دیگه فرزین رو ببینم خواهم مرد. حتی قول دادم که بعد از این دیدار دیگه هرگز به فرزین فکر نکنم. اونقدر گفتم تا بالاخره راضی شد، چون به قول خودش طاقت اشکا و بیتابی منو نداشت. وقتی با هم به بیمارستان رفتیم، فرانک با دیدنم منو بوسید و از مامان تشکر کرد. ای کاش فرزینو تو اون وضعیت ندیده بودم. با دیدنش جگرمو پاره پاره کردن. پاهام سست شد، انگار میخواستم از دو پا فلج شم. فرزین روی تخت بیمارستان افتاده بود. چشمان زیبای فرزین با دیدن من اشک میریخت، اما انگار میخندید. باور نداشت دوباره منو میبینه و من در حالی که پرده اشک دید چشامو تار کرده بود با صدای لرزان گفتم فرزین جان، کاش کور شده بودم، تو رو تو این وضعیت نمیدیدم. فرزین به زور لبخندی زد و با همون صدای گرمش گفت من که بهت گفته بودم این قلب مریضه و بدون تو نمیزنه. صدام از شدت غم در نمی اومد. گفتم چی داری میگی عزیزم؟ من تا آخرش باهاتم. چی میگی مژگان؟ تو امید من بودی که ازم گرفتن.
دیگه ساکت شد و من همچنان گریه می‌کردم. فرزین دوباره گفت گریه نکن، خواهش میکنم. مژگان، تو رو خدا گریه نکن. گفتم عزیزم، انشاءالله به زودی یه قلب پیدا میشه و تو حالت خوب میشه. فرزین گفت اون قلب بدون تو جواب نمیده. با گریه گفتم خیلی بی‌وفایی فرزین، این چه حرفی میزنی؟ میخوای بری و منو تنها بذاری؟ فرزین خیلی آروم گفت مژگان، قهری؟ به نشانه قهر سکوت کردم و رومو برگردوندم. فرزین سعی میکرد از دلم در بیاره. گفت مژگان باشه، هرچی تو بخوای. فرزین لبخندی زد. در حالی که داشتم گریه میکردم گفتم قول میدی که حالت خوب میشه؟ فرزین با لبخند سرشو به نشونه تایید تکون داد. من آروم از جام بلند شدم. با پاهای لرزان از اتاق رفتم بیرون، در حالی که برای آخرین بار اسممو از دهانش شنیدم. بعد از دیدن فرزین تو اون وضعیت مریض شدم. کنج خونه افتادم. سرم به شدت درد میکرد. تب داشتم و فقط گریه میکردم. مامان آرزو برام گریه میکردن، اما هیچ کدوم جای من نبودن که بفهمن چه زجری میکشم. از شدت گریه چشام پف کرده بود. لاغر و ضعیف شده بودم. عمق فاجعه اونقدر برام ناگوار بود که هر چند دقیقه یک بار آهی از ته دل میکشیدم. با التماس دست به دامان خدا شدم و سلامتی فرزینو خواستم، به شرط اینکه دیگه به ازدواج به اون فکر نکنم. سرانجام دعاهام نزد خدا قبول شد و عمل با موفقیت انجام شد و بعد از اون دیگه فرزینو به خدا سپردم. داغ اینجا بود که فرزین بعد از بهبودی با موبایلم تماس گرفت. چند باری جواب ندادم. بالاخره مجبور شدم به تماس‌های اون جواب بدم. از اینکه صداشو میشنیدم خوشحال بودم، اما از سر اجبار و اکراه مجبور بودم با اون سرد و بیروح صحبت کنم. گفتم خوشحالم که حالت خوبه و سلامتی. فرزین گفت مژگان، من به قولی که دادم عمل کردم. فکر نمی کنی حالا نوبت توه؟ با صدای لرزان گفتم ببین فرزین، همیشه دنیا اونطوری که ما میخوایم نیست. گاهی اوقات هم روزگار برخلاف آرزوهای ما میگذره. فرزین گفت منظور چیه؟ میخوای بگی ما به هم نمیرسیم؟ همین؟ به همین راحتی؟ سکوت کردم و فرزین با عصبانیت گفت لابد میخوای بگی عاشقهای واقعی به هم نمیرسن. ببین مژگان، زنگ نزدم که حرفای تکراری بشنوم و حرفای تکراری بزنم. میخوام یک کلمه بگم و یک کلمه بشنوم. مژگان، صاف و صادق بگو، جواب چیه؟ قلبم تون تون میزد. از ترس اینکه بیرون نپره دستم رو قلبم گذاشتم. گفتم جواب من همونی که بابا مامان گفتن. تا این جمله رو گفتم انگار میخواستم خفه شم. فرزین که معلوم بود از شنیدن این جمله شوکه شده بود، لحظه‌ای سکوت کرد و سپس گفت مژگان، این خودتی؟ چی داری میگی؟ گفتم همین که فهمیدی، ما به درد هم نمیخوریم. فرزین عصبانی شد و گفت چقدر بی احساسی مژگان، چقدر سرد و بیروحی. باور نمی کنم مژگان، باور نمی کنم این خودت باشی. گفتم فرزین، زنگ زدی بدونی، من هم گفتم. فرزین گفت باشه مژگان، اما دیدار به قیامت. فرزین برای همیشه قهر کرد و من با دلی شکسته اشک می ریختم، در حالی که مامان سرمو بوسید و گفت آفرین مژگان، آب پاکی رو ریختی رو دستش. اونقدر دل فرزین از این رفتار من شکست که مطمئن بودم حتی تو قیامت هم نگاهی به من نمی کنه. 2 سال بعد از این ماجرا خواستگار مناسبی برام پیدا شد و من هنوز عزادار عشق از دست رفتم بودم و اونو با لج و لجبازی رد کردم. فکر می کردم با لجبازی می تونم گذشته تلخم رو فراموش کنم. همه رو دشمن خودم می دیدم و با همه دشمن بودم. خواستگار دست از سرم برداشت. 1 سال بعد ازدواج کرد و من نفس راحتی کشیدم. سالها گذشت. هنوز فکر گذشته و جدایی از عشق پاکم و بی‌وفایی دنیا آزارم میداد. بغضی کهنه و خفه کننده همیشه همراهم بود. پدر مادرم رو واقعا دوست داشتم. به اونا احترام میذاشتم. بابام به محبت من بیشتر نیاز داشت. حس میکرد من هنوز از اون ناراحت هستم. همیشه وقتی با مامان دعواش میشد
انتظار داشت من طرفداریشو کنم، در صورتی که اینطور نبود. من هیچ کینه‌ای نسبت به اون نداشتم و عاشقانه هم اونو هم به مامان محبت می‌کردم. هنوز در خیالم با فرزین سیر می‌کردم. اونو هر لحظه در کنارم احساس می‌کردم. من به عنوان استاد تازه‌کار در دانشگاه روزهای پنجشنبه و شنبه 8 ساعت کتاب روانشناسی کودک رو تدریس می‌کردم. همه چیز داشتم: پول، دوست، احترام، موقعیت اجتماعی. اما ته قلبم احساس خلا و ناامیدی می‌کردم. با داشتن همه چیز احساس می‌کردم هیچ چیزی ندارم. و این حس بدی بود که همیشه با دلم همخونه بود. در ظاهر شاد بودم، اما در باطن افسرده. برای خودم یک قفس درست کرده بودم که هرچه به در و دیوارش می‌کوبیدم رهایی وجود نداشت. شب‌ها گریه می‌کردم و خواهان زندگی دیگه‌ای بودم. همه با من بودن، دانشجوها، اساتید، دوست و رفیق، اما من هیچ کدومو نمی‌خواستم. در این بین از میان اساتید آقای رؤوفی که استاد تاریخ بود و همسرش رو طلاق داده بود به من ابراز علاقه می‌کرد، اما پیشنهادی نمی‌داد. نازنین هم در تهران ازدواج کرد و معاون یک مدرسه ابتدایی بود. هر بار به تهران می‌رفتم با هم به پارک می‌رفتیم. نازنین هنوز شاد و خوش سرزبون بود. 2 پسراش هم به خودش رفته بودن. نازنین می‌خندید و میگفت کاش تو یه شوهر تهرانی می‌کردی تا اینقدر مجبور نباشی تو رفت آمد باشی. نمیدونست خودم هم از این وضعیت خسته شده بودم. لبخند تلخی زدم و گفتم من از این شانسا ندارم. نازنین اخ می‌کرد و میگفت باز شروع کردی مژگان. نازنین به من امیدواری میداد. اشک چشمامو کسی نمیدید، اما همه بر این اعتقاد بودن که غم عجیبی تو چشامه. همیشه یاد حرف فرزین میافتادم که میگفت چشمان درشت و معصومتو دوست دارم. یک روز پنجشنبه وقتی به دانشگاه رفتم، مسئول بسیج خانم الماسی سراغمو گرفت. من به اتاق بسیج رفتم. خانم الماسی بعد از سلام و احوالپرسی گفت نمیدونم خبر دارید یا نه، یه تور مسافرتی 1 هفته‌ای به مشهد برای بچه‌های دانشگاه گذاشتیم. هفته پیش آقایون رفتن و این هفته نوبت دختراست. تعجب کردم. این مسئله چه ربطی به من داشت؟ قبل از اینکه سوالی بپرسم، خانم الماسی از من خواست بچه‌ها رو تو این سفر همراهی کنم، یعنی مسئولیت این سفر رو به عهده بگیرم. جا خوردم و هول کردم. موقعیت خوبی بود تا به دیدار امام رضا برم، اما نمیتونستم مسئولیتی به این سنگینی رو قبول کنم. گفتم من تا به حال این کارو نکردم، تجربه‌ای ندارم، چرا خودتون باهاشون نمیرید؟ خانم الماسی برام توضیح داد. معذرت میخوام خانم غلامی، باور کنید اگه میتونستم همچین خواهشی از شما نمیکردم. مامانم مریض شده و من نمیتونم بچه‌ها رو همراهی کنم. گفتم چطور مسئولیت یک اتوبوس دانشجو رو قبول کنم؟ واقعا سخته. چرا از بقیه نمیخواین؟ خانم الماسی برام دلیل و استدلال آورد و با خواهش گفت متاسفانه بقیه همکاران وقت کافی ندارن. شما از عهده این کار برمیایید. خانم غلامی، شما بین دانشجوها محبوبیت خاصی دارین. در ضمن آقای بینا هم توی این سفر هستن. با شنیدن نام آقای بینا دلم قرص شد. اون روحانی دوست داشتنی دانشگاه بود که ریاست دفتر فرهنگ اسلامی رو به عهده داشت، که در دوران دانشجویی خودم هم بود. مردی صبور و مهربان که تو جبهه یک رزمنده زخمی رو تا صبح رو پاش نوازش میکرد و اون رزمنده شهید شد. موافقت خودم رو اعلام کردم و با شوق اما نگران به خونه رفتم. بابا توی حیاط نشسته بود. وارد حیاط شدم. با دیدنش کنارش نشستم و گفتم چی شده بابا جان؟ چرا توی آفتاب نشستی؟ باز با مامان حرفت شده؟ دستای پیرو چروکیدش رو گرفتم و ازش خواستم داخل بیاد. بابا با حالت قهر وارد شد. انگار انتظار منو میکشید. مامان با دیدنم گفت مژگان چرا دیر کردی؟ گفتم چیزی نیست مامان، بعداً بهت میگم. با نگاهم به بابا اشاره کردم و پرسیدم باز چی شده؟ مامان که انگار منتظر این سوال بود گفت هیچی، هرچی بهش میگم الان میایی میگه دیر کرده، میخوام برم دنبالش، حرف که تو گوشش نمیره. بغض گلومو گرفت. بابا به شدت نگران من بود. اون خودشو مقصر میدونست. به قول خودش
هنوز سر و سامان نگرفته بودم. جلو رفتم و بابا رو بوسیدم. گفتم ناراحت نباش بابا جون، میبینی که حالم خوبه، پاشو بیا میخوام یه چیزی تعریف کنم. بابا رو به آشپزخونه بردم و گفتم قراره برم مشهد با دانشگاه. هر دو خوشحال شدن و من ادامه دادم و گفتم خیلی دوست دارم برم، اما نگران شما دوتا هستم. مامان با تعجب گفت برای چی؟ نگاهی به هر دوشون انداختم و گفتم میترسم شما را تنها بذارم. شما دوتا یک لحظه با هم نمیسازید. بابا و مامان هر دوتاشون جا خوردن. بابا گفت نگران ما نباش، برو عزیزم. مامان هم گفت خودت که میدونی اگر هم با هم دعوا کنیم خیلی زود خوبمون میشه. با زیرکی گفتم نه، اینطوری نمیشه. شما دوتا باید قول بدید که با هم دعوا نکنید. هر دوتا قول دادن. اونا رو بوسیدم و چمدونم رو برای رفتن بستم. خانم الماسی توصیه‌های لازم رو برای رفتن برام توضیح داد. اون لیست دانشجویانی که باید تو این سفر همراهی میکردن در اختیارم گذاشت. روز حرکت که با دیدن 40 نفر دانشجو ترس برم داشت، از خدا کمک خواستم. آقای بینا کنارم ایستاد و گفت چطوری دخترم؟ لبخند زدم و گفتم خوشحالم، اما استرس دارم. نگران نباش، خدا کمکت میکنه. اصلاً میدونی چیه؟ امام رضا به این طریق دعوتت کرده و خودش هم کمکت میکنه. دلم ریخت. وقتی خوب فکر میکردم حرف آقای بینا درست بود. امام رضا منو دعوت کرده بود. خانم الماسی خودش در ترمینال بچه‌ها رو سوار کرد و اونها رو به من سپرد. بعد از حضور و غیاب بچه‌ها و نشوندن هر کدوم روی صندلی به راه افتادیم. آقای بینا سعی داشت با شوخی و خنده تو این سفر به همه خوش بگذره. اما همین که از پلیس راه رد شدیم، بعضی از دخترها شروع کردن به دست زدن و یکیشون میخوند و بقیه هم جواب میدادن. مداح کاروان که به تنگ اومده بود از من خواست که اونها رو کنترل کنم. مسئول تدارکات دختری دانشجو بود. گفت خانم، فکر میکنم آخر اتوبوس نشستن. از جام بلند شدم و چادرم رو درست کردم. با استرس عقب اتوبوس رفتم و از اونها خواهش کردم کمی مراقب رفتارشون باشن. که یکی از دخترها گفت یعنی چی خانم غلامی؟ حوصله‌مون سر رفته. سعی کردم آروم باشم. گفتم خانم ها خواهش میکنم ساکت باشین تا از مداح کاروان بخوام براتون چیزی بخونه. بچه ها گفتن آره خانم، حداقل بگید مداح کاروان چیزی بخونه. جلوتر رفتم و از مداح خواهش کردم برای بچه ها چیزی بخونه. اونم قبول کرد و براشون خوند. اما مگه راضی می شدن؟ باز بند کردن که برامون نوار بذارید. حوصله‌مون سر رفته. مداح ناراحت شد. ناگهان یکی از دانشجوها از جاش بلند شد و با عصبانیت گفت بس کنید دیگه، دارید میرید سفر زیارتی. و سپس به من گفت شما چرا چیزی نمیگید خانم غلامی؟ عصبانی و نگران از جام بلند شدم. مجبور شدم برخورد داشته باشم. همه به من گوش میدادن و اوضاع متشنج شد که با تلاش آقای بینا آروم شد. آروم روی صندلی نشستم و سرمو به شیشه تکیه دادم. دعا می‌کردم که مورد دیگه پیش نیاد. تا رسیدیم دلم 1000 راه رفت. آقای بینا دائم ازم می‌خواست صبور باشم و یک وقت کاری نکنم که به زائرین امام رضا بد بگذره و خاطره بدی از این سفر داشته باشن. وارد یک 4 طبقه شدیم. باید هر کدام اتاق به اتاق ساکن می‌شدن. سعی کردم اون چند تا دانشجو رو کنار هم قرار ندم. اما اونا شبها کنار هم جمع می‌شدن، سر و صدا و بزن و بکوب را مینداختن. بقیه به من اعتراض می‌کردن و من هم عذاب می‌کشیدم. مجبور بودم برخورد کنم. واقعا داشتم دیوونه می‌شدم. انگار همه جا چیزی برای عذاب دادن من وجود داشت. غذا خوردنشون، خوابشون و هر کارشون برام عذاب آور بود. اسامی هر کدومو نوشتم تا وقتی به دانشگاه برگشتیم با اونها برخورد جدی بشه. با این کار من رام شدن. انگار فقط اومده بودن عذابم بدن. شبها تو اتاقم فقط گریه می‌کردم. از پنجره اتاق گنبد امام رضا رو نگاه می‌کردم و با اون درد و دل می‌کردم. وقتی وارد حرم می‌شدم سبکبال به آسمون‌ها پرواز می‌کردم. درست مثل کبوترهاش. از زندگی خودم گله می‌کردم. از اینکه چقدر خسته و افسردم. از اینکه همه با من هستن و اما در حسرت یک همزبان هستم.
موقع برگشت اون دانشجوها اذیت نکردن. به قول معروف کرک و پرشون ریخته بود و من پیش آقای بینا درد و دل کردم. در این آرامش گفت خوش به حالت. جا خوردم و آقای بینا ادامه داد دخترم اجرت با امام رضا. توی سفر زیارتی هرچه بیشتر زجر بکشی زیارتت بهتر قبوله. فقط خدا کنه با دل شکستت برای همه ما دعا کرده باشی. بالاخره بعد از 1 هفته استرس به خونه برگشتم. با دیدن بابا و مامان انگار همه دنیا رو به من دادن. اونا رو بوسیدم و هر دوشون تو آغوش گرفتم. دوست نداشتم در مورد اتفاقات پیش اومده به اونا چیزی بگم. هر چی بود فقط شادی منو میخواستن. تو اولین فرصت به دانشگاه رفتم تا خانم الماسی رو ببینم. خانم با دیدنم شکر کرد و من حال و احوال مامانش رو جویا شدم. و اونم گفت حال مامانم شکر خدا بهتر شده. خانم غلامی شما لطف بزرگی کردین. گفتم خواهش میکنم من که کاری نکردم. سفر چطور بود خانم غلامی؟ بچه‌ها اذیت که نکردن؟ لحظه ای سکوت کردم و به یاد شیطنت‌های اون دانشجوها افتادم. اما طبق گفته آقای بینا دوست نداشتم کسی از این سفر معنوی خاطره بدی داشته باشه. برای خانم الماسی تعریف نکردم. حتی اسامی اون دانشجوها را هم ندادم. خانم الماسی باز هم از من تشکر کرد و گفت خوبه، الان من دیگه یه دوست دارم که میتونم تو شرایط بحرانی روش حساب کنم. لبخندی زدم و گفتم ممنون، باعث افتخار منه. از خانم الماسی خداحافظی کردم. موقع بیرون اومدن از اتاق بسیج با آقای رئوفی برخورد کردم. اون به من سلام کرد و هر جواب سلامشو دادم. بعد از سلام و احوالپرسی گفت شنیدم با بچه‌های دانشجو رفتید مشهد. زیارتتون قبول. جا خوردم. اون از کجا فهمیده بود که من به مشهد رفتم؟ خیلی آروم گفتم ممنون، جای شما خالی بود. سفر چطور بود؟ مثل اینکه یک دفعه پیش اومد. تعجب کردم و هول شده بودم. گفتم سختی داشت اما خیلی خوب بود. بله، هم یه تجربه جدید بود هم زیارت. لبخندی زدم و به اون نگاه کردم. میخواست حرفی بزنه که تعدادی دانشجو سر رسیدن و ازش سوال داشتن. استاد از من معذرت خواهی کرد و در حالی که حس میکردم از اومدن اونها معذب شده با معذرت خواهی برای رفتن خداحافظی کردم. هزاران سوال تو ذهنم اومد. اون همه اطلاعاتو از کجا میدونست؟ میخواست چی بگه؟ وقتی به خونه برگشتم بعد از نهار نازنین با موبایلم تماس گرفت و به من یک پیشنهاد کاری داد و گفت مدرسه ما روزهای 1 شنبه و 4 شنبه به یک مشاور روانشناس احتیاج داره. من تو رو معرفی کردم. از کار نازنین ناراحت شدم. گفتم تو که میدونی نمیتونم. نازنین ناراحت شد و گفت چی میگی مژگان؟ تو فقط شنبه و 5 شنبه دانشگاه تدریس داری. بقیه روزا بیکاری. تازه با مترو میری و میای. اگه قبول نکنی ناراحت میشم. من از تو توقع دارم مژگان. گفتم از دست تو نازنین. بابا مامانو چی کار کنم؟ نازنین گفت داری بهونه الکی میاری. مگه میری سفر قندهار؟ همین تهران خودمونه. مژگان قبول کن دیگه. نمیدونم چی شد که قبول کردم. شاید هم تشویق خانواده، مخصوصا بابا، باعث شد که در دبستان استخدام شدم. روزهای خوشی با نازنین داشتم که منو یاد روزهای دانشجویی میانداخت. یک روز شنبه که به دانشگاه رفتم آقای رئوفی رو ندیدم که ایشان به دلایلی که هیچ وقت نفهمیدم به اصفهان رفته. فکر میکردم مثل همیشه 1 هفته میره و برمیگرده. اما 1 ماه گذشت و خبری ازش نشد. از رفتنش ناراحت شدم. اما چه میشد؟ اون به من ابراز علاقه میکرد و پیشنهادی نمیداد. از اینکه گاهی اوقات به اون فکر میکردم عذاب وجدان میگرفتم. حس میکردم به فرزین خیانت میکنم. هرچند که دوست نداشتم بعد از فرزین ازدواج کنم. اما برای آرامش قلب بابا باید سر و سامان میگرفتم. بابا بارها اشک میریخت و از اینکه من تنها هستم گله میکرد. خودشو مقصر میدونست. اون بارها میگفت اگه تو سر و سامان نگیری من چطور سرمو بذارم رو زمین و بمیرم؟ منم میگفتم این چه حرفی میزنی بابا؟ شما حق نداری به این زودی منو تنها بذاری. دلم برای بابا میسوخت. دوباره مدتی افسرده و غمگین شدم. دلشوری عجیبی آزارم میداد.
هرچه نازنین دلیلشو میپرسید نمیدونستم چی بگم. یک روز با دلی خسته از نازنین و همکاران خداحافظی کردم. هنگام بیرون اومدن از دبستان صدای گریه دختری دانش آموز نظرمو جلب کرد و اون تو گریه میگفت قول دادی اول میریم میخریمش بعد میریم خونه. گذرا نگاه کردم. در کمال ناباوری مردی رو شبیه عشق گذشتم فرزین دیدم که کنار یک دختر بچه روی دو پا نشسته بود و میگفت گریه نکن شیما جون، گفتم که میخرم اما بذار فردا. جا خوردم. قلبم انگار داشت از تپش میافتاد. برای مدتی خیره به مرد نگاه کردم. یعنی خودش بود، فرزین موسوی. اون با دیدنم هل کرد و از جاش بلند شد و زمزمه وار اسممو صدا زد. با شنیدن اسمم از دهانش انگار آتیش گرفتم. دست و پامو گم کردم. اون به طرفم اومد و گفت خدای من، خواب میبینم یا بیدارم؟ مژگان. هنوز داشتم ناباورانه نگاش میکردم که شیما دختر دانش آموز جلو اومد، دستشو گرفت و گفت چی شد؟ میخری یا نه؟ وقتی به خودم اومدم که به خاطر وجود شیما ناراحت و عصبانی شدم و دائم یک سوال تو ذهن خودم تکرار میکردم. یعنی در تمام سالهایی که من عزادار عشقم بودم اون ازدواج کرده و حالا صاحب زن و فرزند شده. حیف از این همه تنهایی و اشتباه. بی اختیار گریم گرفت. صداش می اومد که می گفت مژگان چرا داری گریه می کنی؟ رومو برگردوندم و از اون جدا شدم. فرزین به طرفم دوید و گفت صبر کن، میخوام باهات حرف بزنم. با عصبانیت ایستادم. به طرفش برگشتم و گفتم در مورد چی میخوای حرف بزنی؟ با سرم به شیما اشاره کردم. فرزین گفت اشتباه میکنی مژگان. سرش داد زدم و گفتم خیلی بی‌معرفتی، خیلی بی‌وفایی. فرزین که از شنیدن این جمله عصبانی شده بود با تشر گفت ببین کی داره از بی‌وفایی حرف میزنه؟ عجیبه تو رو خدا. فرزین ادامه داد و گفت تو هنوز هم زود گریه میکنی؟ بذار برات توضیح بدم مژگان، من تو رو تازه پیدا کردم. گفتم چی از جونم میخوای؟ چی رو میخوای توضیح بدی؟ لازم نیست. من خودم همه چی رو متوجه شدم. میخوای بگی مجبور شدی ازدواج کنی یا چاره‌ای نداشتی؟ این وسط فقط من چوب احساسات بچگانه رو خوردم. فرزین با تعجب گفت اون دختر فرانکه. شیما با شنیدن داد فرزین کنارش ایستاد و گفت دایی چی شده؟ آروم گرفتم و نفس راحتی کشیدم. با دیدن شیما یاد فرانک افتادم. چه دختر مهربانی بود این فرانک. فرصتی پیدا کردم که فرزین رو خوب تماشا کنم. اون هنوز مثل گذشته زیبا بود. شیما دوباره شروع کرد به نق زدن. دایی فرزین، من اون عروسک رو میخوام. فرزین گفت اینقدر اذیت نکن شیما جون، گفتم بذار برای فردا. سپس رو به من گفت مژگان خانم اجازه بدید تا یه جای شما رو برسونم. شیما که بی توجهی داییشو دید قهر کرد و رفت گوشه‌ای نشست. من با دیدن رفتار شیما خندیدم. فرزین نگاهی به شیما انداخت و سرشو خاروند و گفت میبینی که قهر کرده. با لبخند به شیما نگاه کردم و گفتم خب براش بخرین. فرزین سراغ شیما رفت و چیزی رو آروم در گوشش گفت. انگار داشت اونو به چیزی راضی میکرد. سپس هر دو از جاشون بلند شدن و به طرفم اومدن. من شیما رو نوازش کردم. اونو به یاد فرانک بوسیدم. فرزین گفت شیما جون دوست داره شما هم ما رو توی خرید عروسک کمک کنید. گفتم اما من نمیتونم، باید برگردم کرج. فرزین گفت خواهش میکنم، زیاد طول نمیکشه. شیما عروسک رو از قبل انتخاب کرده، فقط مونده خریدش. اول مردد بودم، نمیخواستم قبول کنم، اما با اصرار فرزین و شیما اون دو نفر رو همراهی کردم. قبل از هر چیز با بابا و مامان تماس گرفتم و دیر اومدنم و به اونها اطلاع دادم. میدونستم نگران میشن. هر سه خواستیم سوار ماشین بشیم که فرزین در صندلی جلو رو برام باز کرد. از من خواهش کرد صندلی جلو بشینم. شیما خودش روی صندلی پشت نشست. همه چیز تفاوت کرده بود، حتی حسی که در گذشته داشتم. وقتی سوار ماشین فرزین شدم، انگار سوار ماشین غریبه‌ای آشنا شده بودم. به یک بار خاطرات تلخ گذشته سراغم اومد.
و بغض کردم. فرزین دیگه مثل سابق بیقرار و بیتاب نبود. هر دو میدونستیم دیگه اون چیزی که تو گذشته از دست دادیم نخواهیم داشت. فرزین گفت از خودت بگو چی کار میکنی؟ گفتم الان اینجا به عنوان یک مشاور مشغول به کار هستم. 8 ساعت تو دانشگاه تدریس دارم. فرزین لبخند معناداری زد. انگار اون هم از به یاد آوردن گذشته رنج می‌برد، چون حال اون هم کمتر از حال بد من نبود. در طول مسیر هر دوتامون سکوت کرده بودیم. میدونستم فرزین دوست داشت چیزی بگم، اما چی داشتم که بگم؟ مگه اون همه جدایی و تنهایی رو میشد در قالب کلمات توصیف کرد؟ خودمو برای هر گونه گله و شکایت آماده کرده بودم، اما اون خودخوری میکرد. فرزین پرسید هنوز کرج زندگی میکنی؟ گفتم آره. پدر مادرتون چطورن؟ پدر خوبن؟ با عصبانیت نگاش کردم. فرزین با دیدن اخم من جا خورد و کمی جابجا شد. نمیخواست ناراحت بشم، چون ممکن بود از این دیدار محروم بشه. خیلی آروم معذرت خواهی کرد. سپس برای عوض کردن جو خشک و رسمی صدای گرمش رو تغییر داد و گفت خب خانم غلامی، لطفاً بگید ببینم این شیما جون چطور دختریه؟ فضوله یا درس خون؟ لبخندی زدم و به شیما نگاه کردم. شیما لبخند زیبا تحویلم داد. منتظر بود که نظرمو بگم. دستی به صورت زیباش کشیدم و گفتم شیما جون دختر خوبیه. تا به حال ازش فضولی ندیدم. آفرین به تو شیما، خانم ازت راضیه. شیما ذوق کرد و گفت پس چی فکر کردی دایی؟ گفتم اگه همینطور ادامه بده و درساشو خوب بخونه خوبه. به فرزین گفتم راستی فرانک چطوره؟ همین یه بچه رو داره؟ فرزین گفت یه کوچولوی دیگه هم داره، اون 1 سالشه. وقتی به فروشگاه اسباب بازی رسیدیم شیما خوشحال از ماشین پیاده شد. در حال پیاده شدن از ماشین بودم که زیر نگاه فرزین دست پاچه شدم. بعد از اون نگاه قلبم اونقدر تون میزد که دوست داشتم زودتر از اون 2 نفر جدا بشم. خدا میکردم شیما زودتر عروسکشو بخره. تا اینکه شیما عروسکشو خرید و منو راحت کرد. فرزین کنارم ایستاد و گفت ممنون که بهم وقت دادی. سرمو پایین انداختم. جوابی ندادم. شیما دست داییشو گرفت و گفت دایی میخوام نشونه مامان بدم. فرزین گفت از خانم غلامی تشکر کردی؟ دستتون درد نکنه خانم غلامی. گونه‌شو کشیدم و گفتم خواهش میکنم عزیزم. رو به فرزین گفتم من دیگه باید برم، دیرم شده. فرزین گفت باشه بیاین برسونمتون تا ایستگاه. گفتم نه من با تاکسی میرم. فرزین گفت خواهش میکنم. گفتم نه بذارین تنها برم، اینطوری بهتره. فرزین میخواست ادامه بده که گفتم خواهش میکنم دیگه اصرار نکنید. فرزین به علامت رضایت سکوت کرد، اما مشخص بود ناراحت شده. شیما رو بوسیدم و صورتش رو نوازش کردم. گفتم شیما جون مامان تو از طرف من ببوس، بهش بگو دلم خیلی براش تنگ شده. از فرزین هم خداحافظی کردم. بعد سریع از اون 2 نفر جدا شدم و برای تاکسی ایستادم. فرزین رو میدیدم که با حسرت نگاه هم میکنه و تا سوار تاکسی نشدم نرفت. مسیر رو به راننده گفتم. سرم رو پنجره گذاشتم و رها از همه چیز گریه میکردم. به خونه برگشتم. به اتاق خودم پناه بردم. بابا و مامان از دیدن این رفتار ناراحت شدن، اما به روی خودشون نیاوردن. بالاخره مامان موقع نهار وارد اتاقم شد. من روی میز تحریر به تصویر مانیتور لپتاپ خیره شده بودم. مامان کنارم ایستاد و گفت مشکان چی شده؟ نمیخوای بیای نهار بخوری؟ مامان فهمیده بود از چیزی رنج میبرم، اما منتظر بود خودم بگم. دستم رو سرم گذاشتم و گفتم مامان فرزینو دیدم. نمیدونم چرا سهم من همیشه غم و غصه است. درست وقتی داشتم فراموشش میکردم سر رسید. اومده بود دختر خواهرش رو از مدرسه ببره خونه. ساکت شدم. مامان دستش رو سرم گذاشت و به نشونه همدردی منو بوسید. اونم مثل من سکوت کرد. یعنی چی داشت که بگه؟ بابا که نگرانیمو دیده بود احوالمو از مامان جویا شد.
و وقتی جریان شنید انگار حال اون بدتر از من شد. حتی شنیدم که بابا نگران بود و از مامان پرسید چیزی هم گفته؟ حرفی زده؟ مامان در پاسخ سکوت میکرد و سکوتی مرگبار بر جو خونمون حاکم شده بود. 1 هفته گذشت. قلبم آکنده از حسرت گذشته میتپید. هر بار نازنین با من تماس میگرفت و میگفت فرزینو کنار در دبستان دیده که سراغ منو میگرفته. روزی که قرار بود برای مشاوره به دبستان برم، به یاد خاطره دیدارم با فرزین قلبم آتیش گرفت. وقتی وارد اتاق مشاوره شدم، قلبم همراه با تیک تاک ساعت بیتاب بود. دوست داشتم زودتر ساعت کاریم تموم بشه. یعنی فرزین مثل روزهای گذشته انتظارمو میکشه. دلشوری بدی داشتم. با ذهنی آشفته مشغول مشاوره با دختری دانش آموز بودم که نازنین وارد اتاقم شد و گفت سلام. سرمو به طرف نازنین برگردوندم. نازنین نگاهی به دختر دانش آموز انداخت و گفت عزیزم میشه یه لحظه بری بیرون؟ دانش آموز نگاهی به من انداخت و با اجازه از اتاق خارج شد. نازنین لبخندی زد و گفت آقای عاشق پیشه اومدن و میخوان شما رو ببینن. جا خوردم. با اینکه از ته دل خوشحال شدم اخم کردم. نازنین دستشو رو شونم گذاشت. روی صندلی نشست و گفت به فرزین حق بده. میخواد باهات صحبت کنه. مژگان اشتباه نکن. حداقل به احترام این 1 هفته کامل منتظرت بوده. به خاطر عشق پاکی گذشته. به یاد گذشته قلبم لرزید و دلم شکست. گفتم بهش بگو ربع ساعت دیگه. الان باید با فریدون نژاد مشاوره کنم. نازنین از اتاق مشاوره خارج شد و فریدون نژاد رو صدا کرد تا پیش من بیاد. بعد از مشاوره اونو به کلاس فرستادم و سپس با اجازه از نازنین که سمت معاون دبستان رو به عهده داشت از دبستان خارج شدم. فرزین پشت در ایستاده بود. کنارش ایستادم. سلام کردم. فرزین آهی کشید و گفت بالاخره رضایت دادی با من صحبت کنی؟ گفتم منو ببخش. فرزین راه افتاد و من به دنبالش قدم زنان در حالی که یاد گذشته آزارم میداد راه افتادم. به پارک نزدیک دبستان رسیدیم. توی پارک روی یک نیمکت با فاصله نشستم. فرزین بی مقدمه گفت نمیدونم از کجا شروع کنم، اما اول باید ازت معذرت خواهی کنم. به خاطر اینکه فکر میکردم تو این مدت ازدواج کردی. ناراحت شدم. اون چطور میتونست راجع به من اینطور فکر کنه؟ خواستم چیزی بگم که فرزین ادامه داد و گفت اما تو خیلی به من بدهکاری. اینکه هیچ وقت احساسات تو همونطور که هست به من نگفتی. اینکه بعد از این همه امید پشت تلفن اونطوری با هم صحبت کردی و منو از خودت رنجوندی. و آخریش که از همه بدتر اینه که تو باید به خاطر من بیشتر می جنگیدی. ناگهان جوش آوردم. با صدای بلند و لرزان گفتم تو نمیدونی 1 عمر سکوت کردن یعنی چی. تو چه میدونی چه بلایی سرم اومد، چه زجری کشیدم. تو نمیدونی کسی رو به حد جنون دوست داشته باشی و مجبور باشی به زور فراموشش کنی. تو درک نداری. تو هیچی نمیفهمی. فرزین جا خورد و از گریه من ناراحت شد. سعی کرد آرومم کنه. گفت مژگان جان بسته. خواهش میکنم. همه دارن نگامون میکنن. یواشتر. سعی کردم آروم باشم. فرزین میخواست حرفی بزنه که گفتم نه، هنوز حرفای من تموم نشده. فرزین دوباره ادامه داد و گفت باشه بگو، فقط آروم باش. آهی کشیدم و گفتم من با احساس و روح خودم جنگیدم. تمام دقایق زندگیم دقایق تلخ جدایی بود و زمانی که داشتم به خاطرت می جنگیدم تو کجا بودی که ببینی؟ فرزین گفت مژگان جان عزیزم، چرا خودتو اذیت میکنی؟ من نیومدم اینجا که با حرفام اذیتت کنم. سکوت کردم و فقط اشک میریختم. فرزین از جاش بلند شد و گفت میخوای برم برات آب بیارم؟ گفتم نه. فرزین از اینکه گریه میکردم هول شده بود. کنارم نشست و گفت خب آروم باش، گریه نکن. گفتم من به خاطر رنجی که بهت دادم معذرت میخوام. از جام بلند شدم و هرچه فرزین اصرار میکرد که بایستم از اون جدا شدم. ازش دلخور بودم. اون حق نداشت منو محکوم کنه. من عشقمو به سلامتیش بخشیده بودم. خودش خبر نداشت. درست 1 هفته بعد فرزین توسط نازنین از من خواستگاری کرد. اون نازنین رو مأمور کرده بود تا منو راضی به ازدواج کنه
و هم در مورد دلخوری‌های پیش اومده از دلم در بیاره. اولش خوشحال شدم، اما به یاد شرطی که با خدای خودم گذاشته بودم قلبم لرزید. این دفعه با گذشته فرق می‌کرد. دیگه نمیتونستم با دل خودم بجنگم. از وضعیت تنهایی و بلا تکلیفی خسته شده بودم. اما چرا فرزین؟ من به خدا قول داده بودم. خدایا چی کار کنم؟ تو که میدونی چه زجری میکشم. چرا فرزین دوباره سر راهم قرار گرفت؟ نکنه میخوای منو امتحان کنی؟ جواب مشخص نداشتم. بر سر دوراهی گیر افتاده بودم. به احتمال زیاد مجبور بودم دوباره فرزین رو رد کنم. همه خانواده با من صحبت میکردن. حتی بابا به من اعتراض میکرد که چرا با خودم اینطوری میکنم. بابا گفت دخترم مژگان، من سالیان سال از گذشته پشیمون هستم. یک بار دیگه به وقت خودت لطمه نزن. میدونی چه موقعیت‌های خوبی رو از دست دادی. من بعد از اون ماجراها از خدا میخواستم خدا بهترین رو برات بفرسته و سر سامون بگیری. مژگان عزیزم لج نکن. بذار به آرامش برسم. وقتی جوابی از من نمیشنید بابا دوباره میگفت تو با کی میخوای لجبازی کنی؟ با من پیرمرد؟ یک عمر لجبازی بس نبود. مژگان من شکست خوردم. مژگان چیزی بهتر از این میخوای؟ عشق گذشته‌ات. با خودم کلنجار میرفتم. از خدا میخواستم کمکم کنه. خواهرم که رابطه میان من و فرانک بود قهر کرد و گفت خدا لقمه به این خوبی دهانت گذاشته. میخوای پس بزنی؟ از اون طرف هم نازنین از طرف فرزین تلاش میکرد. با دلی شکسته مجبور بودم برای تدریس به دانشگاه برم. بعد از کلاس در حال خارج شدن از اتاق بودم که با آقای بینا برخورد کردم. اما اونقدر با خودم درگیر بودم که به اون سلام نکردم و اون در عین فروتنی گفت سلام دخترم. جواب سلامشو دادم. آقای بینا گفت چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ گفتم نه چیزی نیست. از اون جدا شدم. میخواستم برم که به ناگهان به دلم افتاد با اون درد و دل کنم. همه اونو امین و مشاور خوبی میدونستن. با سرعت به سمتش رفتم. اون وارد اتاقش شد. روی صندلی پشت میزش نشست. داشت کتابش رو برای مطالعه باز میکرد که با اجازه وارد اتاقش شدم. با دیدن اوضاع روحی نامناسبم گفت چیزی میخوای بگی دخترم؟ گفتم آقای بینا دیگه نمیتونم. آقای بینا در کمال خونسردی منو به آرامش دعوت کرد و ازم خواست روی صندلی بشینم. من آروم آروم ماجرای گذشته و قولی که به خدا داده بودم و گفتم. اون با شنیدن حرفای من لحظه‌ای سکوت کرد. لیوانی آب برام ریخت و دستم داد. سپس آهی کشید و به خاطر گذشته غمناکم ابراز همدردی کرد. آقای بینا گفت اولا دخترم خوبه که ایمان تو از دست ندادی و هنوز بر اعتقادات خودت پایدار هستی. اما دختر گلم برای نذر کردن شرایطی وجود داره. ببینم وقتی داشتی نذر میکردی صیغه نذر رو ادا کردی؟ جا خوردم و گفتم نه. یعنی چی؟ آقای بینا ادامه داد دخترم برای نذر کردن باید صیغه نذر رو حتما بگی. باید بگی از من است برای خدا که فلان کار رو انجام دهم. با تعجب گفتم من چنین چیزی نگفتم. آقای بینا گفت من فکر می کنم امام رضا کمکت کردن تا بعد از این همه ناراحتی به آرامش برسی. بر فرض اینکه شرایط نذر رو به جا آورده باشی. تخلف از این نذر حرام نیست. در ضمن از این به بعد هر وقت خواستی نذر کنی اول شرایط خودتو بسنج. بفهم میتونی از عهده‌اش بر بیای یا نه. کم کم آروم شدم اما هنوز ترس وجودم رو آزار میداد. در حالی که اشک میریختم از آقا خواستم برای ازدواج با فرزین استخاره‌ای بگیره. اون یک روز فرصت خواست و من هم به همه اعلام کرده بودم برای دادن جواب 2 روز فرصت میخوام. مراسم خواستگاری انجام شد و چون نمیتونستم بابا و مامانو تنها بذارم، فرزین هم به علت عمل جراحی حساسی که روی قلبش انجام شده بود نمیتونست تو شهرهای شلوغ زندگی کنه. قرار شد آپارتمانی 2 طبقه بخریم. بابا و مامان طبقه پایین و ما طبقه بالا ساکن بشیم. قرار شد فرزین دفتر وکالتی کرایه کنه. به اون گفتم مجبورم برای تدریس تو دانشگاه و مشاوره در دبستان 4 روز در هفته به تهران برم. اونم قبول کرد.
من و فرزین از آقای بینا خواستیم خطبه عقدمون رو بخونه. آقای بینا اگرچه مشغله کاری زیادی داشت اما قبول کرد و من بعد از سالها چشم انتظاری و تنهایی سر سفره عقد نشستم. بعد از خوندن خطبه نگاهی به چشای فرزین انداختم. اونم خوشحال بود، انگار که سالها انتظار همین لحظه رو داشت. فرانک منو تو آغوش کشید و تبریک گفت. مامان، خواهرم، هم مادر و خواهر فرزین همه یکی یکی منو بوسیدن و تبریک گفتن. اما بابام با آرامش خاصی جلو اومد، پیشونیمو بوسید و گفت خوشبخت بشی دخترم. از چهرش میشد فهمید بابا به آرامش رسیده. جشن ساده‌ای برگزار کردیم و من با لباس سفید عروسی به خونه فرزین رفتم. 1 هفته بعد از جشن به مشهد رفتیم. کنار همسر مهربانم روبروی گنبد امام رضا ایستادم. من گذشته تلخی داشتم، سختی هم داشتم، اما در تمام این سختی‌ها روزنه امیدی هم داشتم. تلاش کردم و موفقیت‌های بسیاری کسب کردم و بعد از اون هم ازدواج کردم. اون هم با فرزین که بیشتر شبیه یک معجزه بود. همه چیزو مدیون خدا هستم. مژگان خودکار رو روی دفتر گذاشت. چشمان خسته‌شو فشرد. بالاخره نوشتن داستان زندگیش به پایان رسید. قلبش بیتاب می‌تپید و در آستانه به دنیا اومدن اولین فرزندش قرار بود مثل هر سال با فرزین به مشهد بره. صدای باز شدن در حال اومد و فرزین وارد شد، در حالی که صداش می‌کرد مژگان، مژگان. مژگان از جاش بلند شد و از شوق اومدن فرزین از اتاق بیرون رفت. فرزین با لبخند به مژگان نگاه کرد و گفت چمدون‌ها رو ببند، بالاخره به لیست گیر آوردم. مژگان با لبخند رضایت به شوهرش نگاه کرد و زیر لب خدا رو شکر کرد. همراهان جان کانال داستان‌های کوچه، از شما ممنونم که تا انتهای این ویدیو هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم حال دلتون عالی باشه.